سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک و همچنان از استانبول زیبا. اینجا استودیو اطهرز متفاکه و همچنان با شما هستیم با یکی دیگه از قصه های از غذا و تاریخ. با ما همراه باشید. اگر از شما بپرسم گرانترین ماده آشپزخانه صفوی چه بود، احتمالاً بیشترتان یک جواب می‌دهید: زعفران. جواب اشتباهی هم نیست. زعفران کمیاب بوده، گران بوده و هنوز هم نماد تجمل در آشپزی ایرانی است. اما اگر بگویم زعفران گرانترین ماده آشپزخانه صفوی نبوده چه؟ اگر بگویم ماده‌ای وجود داشته که نه در ایران تولید می شده، نه در دسترس همه مردم، نه همیشه در بازار پیدا می شده، ماده‌ای که از دل سیاست عثمانی می آمد و فقط به آشپزخانه دربار صفوی راه پیدا می کرد: مستک. در این اپیزود می خواهیم رد یک سمق کوچک را بگیریم از جزیره‌ای در دریای اژه تا آشپزخانه شاه عباس صفوی. مستک سمق درختی است، درختی به نام پیستاشیا لنتیسکوس. اما آنچه آن را خاص می کند نه درختش بلکه جغرافیایش است. تقریبا تمام مستک مرغوب جهان در یک نقطه تولید می شد: جزیره خیوس در دریای اژه. و این جزیره در قرن 16 و 17 از مستعمرات دولت عثمانی بود. تولید مستک انحصاری بود. روستاهای خاصی اجازه تولید داشتند. مالیات ویژه می‌دادند. قاچاقش جرمی سنگین محسوب می‌شد. پس مستک فقط یک ماده خوراکی نبود، یک کالای استراتژیک بود. مستک در دربار عثمانی‌ها فقط تولید کننده مستک نبودند، مصرف کننده اصلی هم بودند. در آشپزخانه دربار عثمانی مستک در جاهای مختلفی استفاده می شد: در شیرینی‌های درباری، نوشیدنی‌های گرم، در خوراک‌های گوشتی معطر و حتی در خوراک‌های با کاربرد پزشکی غذایی. مستک طعم غالب نبود، نه مثل دارچین، نه مثل هل، بلکه یک عطر زمینه‌ای بود، کم، دقیق و قابل تمایز فقط برای اهلش. جنگ هست، تجارت هم هست. حالا سوال مهم این است: چطور سمقی که زیر کنترل عثمانی بود وارد ایران صفوی شد، آن هم در اوج دشمنی سیاسی؟ اینجا با یکی از تناقض‌های جالب تاریخ روبرو می‌شویم. صفوی و عثمانی در جنگ، اما تجارت متوقف نمی‌شود. مستک از مرز جنگ عبور می‌کند. مسیرها روشنند: جزیره خیوس، استانبول، حلب، تبریز، یا مسیر جنوبی از بصره به اصفهان، به ویژه در دوره شاه عباس. برای شاه عباس آوردن کالاهای لوکس به پایتخت بخشی از سیاست ساختن یک دربار مقتدر. نگاه سفرنامه نویسان. اینجا پای شاهدان عینی باز می شود: ژان شاردن. شاردن 13 سال در ایران زندگی می کند. او بارها به تفاوت غذاهای مردم و غذای اشراف اشاره می کند. به مواد معطری که در بازار هست اما سر هر سفره‌ای نمی آید. وقتی شاردن از این مواد حرف می زند، دارد از چیزهایی مثل مستک حرف می زند، کالاهای مخصوص طبقه بالا و اشراف. ژان تارنیه مسیرها را می بیند. او می داند این مواد از کجا می آیند، از چه راهی عبور می کنند و دست چه کسانی می رسند. برای او مستک بخشی از شبکه تجارت عثمانی و ایران است. کمفر پزشک است. برای او غذا فقط طعم نیست، مزاج است، هضم است، تعادل است. در نگاه کمفر سمق‌هایی مثل مستک
کمک میکنن غذای سنگین درباری قابل تحمل شود. مستک در متون آشپزی صفوی. حالا برمیگردیم به متون ایرانی در کارنامه و مادة الحیات. با جمله‌ای روبرو میشویم که بسیار کوتاه و گویاست. مستکی کوفته و خمیر محکم کنند. این جمله مهم است چون نشان می‌دهد مستک فقط عطر نیست، نقش فنی هم دارد. انسجام خمیر، لطافت، جلوگیری از وا رفتن. این یعنی آشپزی صفوی دقیق می‌دانسته کی و کجا از مستک استفاده کند. مستک در چه خوراک‌هایی می‌آید؟ مستک در غذاهای روزمره مردم نیست، در غذاهای نمایشی درباری است، مثل بورک‌های ظریف، جشپره‌های کوچک، زبان گنجش، حوله‌های معطر تشریفاتی، خوراک‌های شکم‌پر. اینها غذا نیستند که فقط برای سیر شدن پخته شوند. غذاهایی هستند برای نمایش مهارت، دانش و تمایز. چرا مستک در ایران نماند؟ عثمانی آشپزخانه سلطنتیش را حفظ کرد. ایران صفوی نه. با سقوط صفویان سنت‌های درباری هم گسسته شد. مسیرهای خاص تجارت از بین رفت. آشپزی ساده‌تر شد. مستک با دربار صفوی آمد و با دربار صفوی رفت. در این اپیزود ما فقط درباره یک صمغ حرف نزدیم. درباره این حرف زدیم که چطور یک ماده کوچک میتواند ما را ببرد به دل سیاست عثمانی، به آشپزخانه دربار صفوی و تفاوت‌های میان غذای مردم و اشراف. مستک بهانه‌ای بود برای دیدن یک تصویر بزرگتر در این مجموعه. قرار است در چند اپیزود تاریخ آشپزی ایرانی در عصر صفوی رو با هم بررسی کنیم. از دربار و تشریفات تا خوراک مردم، از مواد خام و تجارت تا غذاها و تکنیک هایی که بعضیشان هنوز زنده‌اند و بعضی دیگر تقریباً فراموش شدند. اگر به تاریخ غذا، آشپزی و نسبت میان خوراک و فرهنگ علاقه‌مندید، خوشحال میشم که اترز مطفاک رو دنبال کنید و اون رو با دوستان علاقه‌مند خودتون هم در میون بگذارید. اگه موضوعی هست که دوست دارید دربارش بشنوید، یه ماده غذایی، یک خوراک خاص یا یه دوره تاریخی، حتما برای ما بنویسید. این مسیر قراره که با هم ساخته بشه. تا اپیزود بعد که دوباره به آشپزخانه صفوی برگردیم، جایی که غذا فقط برای سیر شدن نبود، بلکه زبانی برای قدرت، هویت و فرهنگ بود. خدا یار و نگهدارتون.